بسم الله الرحمن الرحیم. در ویدیو اول سی پلاس پلاس است که در این ویدیو ما میخوانیم که سی پلاس پلاس چی است و چی نوع لنگویج است و معلومات در مورد سی پلاس پلاس داده میشه براتون در این مورد و چون موضوعات بیشتر است پس ما روی سلاید کلش براتون جور کردیم و روی سلاید میریم که معلومات در مورد سی پلاس پلاس بخوانیم که سی پلاس پلاس چی است و معلومات دربارش داده شود. خب روی از این ویدیو ما موضوعات کورس اوتلاین ما که است Introduction to C++ language است، هیستریش است، Object Oriented چی است، C++ Standard Libraries چی است، Usage C++ چی است، Features C++، Installation، Program، Basic Input Output، IO libraries هیدر فایل که از روی از او بحث میکنیم، standard output stream، input stream، end line چی است و C++ variables چی است، data type چی است، basic data type چی است، C++ if statement چی است، if else چی است، switch چی است، loops چی است، for loop چی است، nested for loop. روی کل از ما بحث میکنیم و infinity loop چی است، while loop، do while loop، break statement، continue statement و بعدا میریم سر go to statement، comment، single line comment داریم، multi line comment داریم و C++ comments داریم که روی comments ها بحث میکنیم و اره ها را میخوانیم. خب اول میایم سر معلومات در مورد C++ که C++ کی اختراع کرد، چی زمان اختراع شد، هدف اختراع شدنش چی بود. C++ یک برنامه نویسی است که در 1970 به نام دنیس ریچی یک شخص بود که C++ اختراع کرد که در اون جریان C++ سکیور نبود و بعدا Object Oriented هم نبود، چندین مشکلات داشت، Function Overloading نمیشد امرایش و Object Oriented چی است ایره بعدا در ویدیوهای بعدی مفصل سرش بحث میکنیم. Function Overloading چی است ایره مفصل سرش بحث میکنیم و چون چندین مشکلات داشت پس سی لنگویج وقت نام داشت، ولی زمانی که تغییرات بهش این شخص آورد که تخلصش استرپ است و این شخص بعض تغییرات در سی لنگویج آورد که باز دو دانه مثبت روی سی نوشته کرد که سی پلاس پلاس حالا نامش یاد میشه و پلاس پلاس به معنای ازی است که اینکریمنت داده شدن، پیشرفت داده شده. اون مشکلاتی که سی پلاس پلاس داشت قبلا به این مشکلاتش حل شده، سیکیور شده، حالا فعلا آبجکت اورینتد شده و که ای در امریکن تلفون اند تلگراف یک لایبرریز است که اونجا این شخص همین سی لنگویج پیشرفت داد به نام C++. حالا فعلا معمولا در سمسترهای اول کامپیوتر ساینس پانتونا تدریس میشه C++. خب استفاده C++ چی است؟ بر چی خاطر استفاده میشه؟ از طریق C++ ما میتونیم ویندوز اپلیکیشن، کلاینت سرور اپلیکیشن، دیوایس درایورز، گیم ها، درایورهای کامپیوتر، اینی چیزها رو بسازیم. پس هدف خواندن C++ اپلیکیشن جور کردن کلاینت سرور است، ویندوز است، درایور جور کردن از گیم است. این چیزا است که ما میتونیم توسط C++ بسازیم. استاندارد لایبرریز چی است؟ لایبرریز سه نوع استاندارد لایبرریز داره که دیتا تایپ و وریبل است که دومش فانکشن منیپولیشن، استرینگ و فایل و اکسترا است که بعضی چیزها را باز ما میخوانیم در ویدیو بعدی و استاندارد تمپلیت لایبرریز است که اون بعدا در ویدیوهای بعدی انشالله کور میکنیم. خب کمپایلر چی است؟ کمپایلر و آیدی که آیدی Integrated Development Environment است که کامپیوتر لنگویج که از تنها یک زبان را میشناسه که او 0 و 1 است و ما که کدینگ میکنیم او کدینگ ما به زبان انگلیسی است و امی کمپایلر و آیدی چی است؟
زمانی که ما یک کد نشته میکنیم به زبان انگلیسی، آیدی چی کار میکنه که او را کمپایل میکنه، ترجمه میکنه به زبان کامپیوتر لنگویج. کامپیوتر لنگویج زمانی که او را ترجمه میکنه، بعد از او باز به 01 تبدیل میشه و بعد از او کامپیوتر میفهمه که شما کدام عملیه را میخواین اجرا کنین. در او صورت باز کامپیوتر هر عملیه را که خودت خواسته باشی و عملیه برات اجرا میشه و در روی اسکرین نمایش داده میشه. یا اگر کاری که خواسته باشی تنها با زبان کامپیوتر خودت صحبت کرده نمیتونی 01. پس آیدی چی کار میکنه که امی زبانه که خودت کد نویسی میکنی و به زبان کامپیوتر یک ترنسلیتر است، او را میگیره تبدیل به زبان کامپیوتر میکنه تا اینکه کامپیوتر قابل فهم بر کامپیوتر باشه و عملیه را بر ما اجرا کنه. که چندین ایده ما داریم و فعلا از مشهورترینش که از دیو سی پلاس پلاس است، تربو سی است، ویژوال استودیو است، اکلیپس است و بعض ایده های دیگه موجود داره، ولی فعلا بیشتر مورد استفاده که از دیو سی پلاس پلاس است که از این استفاده میکنن. خب حالا باید از ما دیو سی پلاس پلاس از به گوگل هم اگر نشته که این دیو اپ براتون میکشه و او رو دانلود میکنین و انستالیشن میکنین که با ویدیوی بعدی انستالیشن و کل معلومات که چطور بتونین انستال کنین دیو با ویدیوی بعدی براتون کلش طریقش بر شما گفته میشه و میتونین که براتون دیو سی پلاس پلاس انستال کنین تا که عملی کار ما را آغاز بکنیم. پس میتونین لطف کنین و ویدیوی بعدی را تعقیب کنین.